عرض ادب و خسته نباشید خدمت یکایک شما دانشجویان و عزیزان. بنده امیرعلی زاوری هستم، اینجا علمی تو آکادمی. جلسه سفرم مکانیک سیالات یک رو با هم دیگه امروز جلو خواهیم برد با نگاهی به منابع و سرفصل‌های مکانیک سیالات یک که جلوتر با هم دیگه بررسی خواهیم کرد. خب دوستان، من تقریبا 7 تا سشن رو توی این دوره میخوام که مد نظر قرار بدم و امیدوارم مشکل خاصی پیش نیاد و بتونیم که کامل این 7 سشن رو با هم دیگه جلو ببریم. این سشن بندی که من انجام دادم و بخش هایی رو که گذاشتم، خب طبیعتا هر دانشگاهی و هر مدرسی ممکنه حالا یه فصل رو جابجا کرده باشه، یه فصل رو بالا پایین، حتی کتاب ها هم همینطور. بعضی از کتب بعضی از بخش ها رو یکی در میون جابجا کردن. اون دیگه بستگی به سلیقه نویسنده یا مدرس داره که حالا از کجا میخواد شروع کنه و به کجا میخواد برسه. منتهای مراتب خب من با توجه به کتب مختلف و تجربه‌ای که حالا از مدرسین دیگه هم داشتم، بهترین رو مد نظر قرار دادم و تاپیک ها رو به این دسته تقسیم بندی کردم که توی بخش اول ما یک نگاه کلی به تاریخچه مکانیک سیالات و نقشش توی مهندسی رو پیگیری خواهیم کرد. توی قسمت دوم یا سشن دوم به بررسی خواص سیال میپردازیم و سشن سوم که در واقع استارت کار ما توی مکانیک سیالات یک به صورت جدی رقم میخوره که استاتیک سیال رو مورد بحث و مطالعه قرار میدیم. توی سشن بعدی که از استاتیک خارج میشیم میرسیم به سینماتیک سیال که با خواص سینماتیکی سیال بیشتر آشنا میشیم که توی سشن پنجم در واقع کلیدیه برای ورود به در تحلیل حجم کنترل، که حالا حجم کنترل خیلی جالبه. با اینکه خودش سختی زیادی نداره ولی بسیار بسیار کاربردی هستش این حجم کنترلی که ما ازش حرف میزنیم. برای ما معادلاتی نظیر بقای جرم، معادله اندازه حرکت خطی زاویه‌ای یا به اصطلاح مومنتوم که از همون قانون دوم نیوتن عزیز میاد، قانون معادله انرژی و ساده شده معادله انرژی که به معادله معروف برنولی ختم میشه، در سشن 5 بهش میپردازیم. در سشن 6 هم آنالیز ابعادی و تشابه رو داریم که هم سشن بسیار ساده و هم بسیار پرکاربردی، مخصوصا توی فضای مهندسی و فضای آزمایشی داره، فضای اکسپریمنتال. در نهایت همه بخش هایی که از سشن 1 تا 6 بررسی کردیم توی سشن 7 خودش رو نشون میده و جریان های داخلی یا اینترنال فلو که به صورت دقیق بهشون بعدن خواهیم پرداخت. رفرنس هایی هم که توی این دوره بررسی خواهیم کرد، اصلی ترین رفرنس و بهترین رفرنس به نظر بنده تا اینجایی که مطالعاتی داشتم، گرچه کم ولی خب به نظر من کتاب آقای سنجل برای فاندامنتال و اون پیریزی به شدت مناسبه. همین که مفاهیم ساده، حالا درسته که ریاضیات خیلی سنگینی توش به کار نبرده ولی مفاهیم رو ساده توضیح داده به طوری که مخاطب درک بکنه و
مسائلش هم مسائلی هستش که ابتدای امر خب اگزمپل های ساده ای داره، بعد دانشجو رو وارد فضای یکم سخت‌تر میکنه، چالش برانگیزتر میکنه. سخت‌تر منظورم این نیستش که حالا خیلی سخت، همون مثال هایی که ابتدای امر ما حل میکنیم به سادگی، بعدا هم همین مثال های سخت لابلاش از همین مثال های ساده میاد. در نتیجه مفاهیمی که بررسی میکنیم توی کتاب سنجل یه مقداری ساده تر هست، قابل فهم تر هستش، ولی خب مکمل میخواد. مکمل هاش هم دو کتابه که اولین کتاب آقای فاکس و مکدونالد هست، کتابی که حالا خودم توی دوران کارشناسی این کتاب رو مطالعه کردم و خب طبق این کتاب هم امتحانش دادم. یه مقداری احساس میکنم که برای دانشجو ریاضیاتش، حالا برای دانشجو که اولین بار کتاب رو میخونه، سردرگمی ایجاد میکنه. منتهای مراتب نیاز داره که یه مکملی در کنار این کتاب باشه که حالا کتاب سنجل هستش. ولی خب به کتاب آقایون فاکس و مکدونالدز به شدت کتاب قوی هست، از لحاظ تئوری و ریاضیاتش بسیار جالبی هم درش نهفته هستش و کتاب فوق العاده عالی و شاهکار آقای وایت، حالا چه در کتابش توی حوزه لیسانس و چه در فوق لیسانس که جریان لزج باشه، واقعا شاهکاریه که یه هر کسی که کتاب آقای وایت رو خونده میدونه که این کتاب چقدر جذاب و جالب هستش و با چه دقتی هم نوشته شده. توی سطح فاندامنتال این سه کتاب بهترین منابعی هستن که ما به بررسیشون خواهیم پرداخت و لابلای این کتاب ها مثال ها رو بیان خواهیم کرد. بله، در ابتدا خب میپردازیم به بخش اولی که میخوایم در آینده بهش بپردازیم. بخشی هستش که یک دید کلی از مکانیک سیالات به ما میده و حالا کاربردش توی مهندسی، که در واقع یه تاریخچه‌ای رو میخوایم توی اون قسمت با هم دیگه بررسی بکنیم که 0 تا 100 تاریخ مکانیک سیالات رو برای ما بازگو میکنه. البته دیگه خیلی نمیخوایم جزئی نگری کنیم، در حد این که بدونیم از کجا به کجا رسیدیم میخوایم شرح بدیم. من حالا به خاطر اینکه یه نگاه جامعی داشته باشیم، مکانیک سیالات رو از لحاظ تاریخی به 4 قسمت و دوران تقسیم کردم که نقاط عطف مکانیک سیالات رو میتونیم بگیم توی این دوران بوده. اول اینکه دوران باستان بوده. خب توی تمدن‌های قدیم مثل ایران و مصر و حالا روم از مفاهیم جریان رو برای آبیاری و قنات‌ها، سد و کانال‌ها استفاده می‌کردن بدون اینکه حالا معادلات ریاضی دقیق وجود داشته باشه. یعنی صرفاً دانش سیالات تجربی بوده. بعدا اومدیم جلوتر، قرن 17 و 18 که دوران کلاسیک هم بهش میگن. در این دوره مکانیک سیالات وارد فاز علمی و تحلیلی شد. دانشمندان توی اون زمان بالاخره شروع کردن به تعریف فشار، بررسی تعادل سیالات و رکن اساسی استفاده از ریاضیات برای توضیح جریان بود که این دوره پایه اصلی مکانیک سیالات مدرن رو هم بعدها شکل داد. که و در نتیجه قرن 19 که رسیدیم به دوران سیال واقعی، در این دوره اثر ویسکوزیته، افت انرژی و تفاوت رژیم جریان که حالا به دو بخش آرام و آشفته هستش مطرح شد و جریان‌های واقعی بهتر شناخته شدن. و
در آخرین دوره که قرن 20 تا امروز هست و به دوران مدرن هم معروف هستش، تو این دوران با پیشرفت کامپیوترها شبیه سازی عددی یا همون CFD، آیرودینامیک و توربو ماشین ها به مکانیک سیارات رو به یکی از پایه های مهندسی مدرن در حوزه هایی مثل حوزه های انرژی، هوافضا، پزشکی و محیط زیست تبدیل کرد. در سشن بعدی ما قبل از اینکه درباره حرکت سیاره حرف بزنیم، مثلا اول باید خود سیاره رو بشناسیم. توی این بخش ما با چیزهایی مثل چگالی، ویسکوزیته، کشش سطحی و حالا به تبع اونا مثلا تراکم پذیری و ناپذیری رو هم مد نظر قرار میدیم، آشنا میشیم و اصلا جواب خیلی از سوالهای ما تو همین مفاهیم پایه‌ای و بیسیک در واقع هستش. و البته یه فرض بسیار مهمی داریم به اسم فرض پیوستگی که تقریبا کل مکانیک سیالات روی اون بنا شده. یعنی اگه ما فرض پیوستگی نداشته باشیم، عملا اصلا این درس مکانیک سیالات رو باید از سبد علمی اصلا حذفشون کنیم. در نتیجه توی این بخش هم به صورت دقیق‌تر وارد خواص سیال خواهیم شد. خب از اینجا وارد استاتیک سیالات میشیم، جایی که دیگه سیالات ما شروع میشه. مفاهیم تازه از مفاهیم پایه اومدیم بیرون و میخوایم این مفاهیم رو استفاده بکنیم، استفاده ریاضیاتی و مهندسی بکنیم. اینجا میریم سراغ سیالاتی که در حال حرکت نیستند، ساکن هستند. منظورمون از استاتیک همینه. وقتی میگیم فلوید استاتیک، در واقع منظورمون سیالاتی که حرکت ندارن هستن. و توی اون جلسه مفهوم فشار رو بررسی میکنیم و میبینیم که حالا فشار با عمق چطور تغییر میکنه. همون رابطه دلتا پی مساوی رو جی اچ که هیدروستاتیک پرشر هستش رو بعدا مورد مطالعه قرار میدیم. به طبع اون که حالا فشار رو، مفهوم فشار رو فهمیدیم، میریم سراغ مانومتری. مانومتری بایدها و نبایدهاش رو بررسی میکنیم، اینکه باید چگونه دلتا پی رو به دست بیاریم، اختلاف فشار رو در مانومتر به دست بیاریم، یا فشار حالا یک سیال معلوم و یکی سیال مجهول، و از این دسته از مسئله هایی که باید حل میکنیم. بعد میرسیم به نیروی شناوری و میبینیم در واقع همون نیروی معروفی که باعث میشه بعضی چیزا حالا روی آب بمونن و بعضیا غرق بشن. البته خب نیروی شناوری یه مقدارش رو تو فیزیک دبیرستان هم داشتیم، ولی خب اینجا یکم دقیق‌تر روش تمرکز خواهیم کرد. بعد از اینکه حالا استاتیک سیالات رو ما بررسی کردیم، میایم سینماتیک سیال رو بررسی میکنیم، یعنی توصیف حرکت سیال در واقع، که پایه و اساس در واقع میشه گفت CFD یا فلوید داینامیک از اینجا شروع میشه. حالا نمیشه خیلی گفت CFD هم البته جزء میشه، بله، ولی بیشتر خب اینجا فلوید داینامیک مطرحه و شاید میشه گفت اینجا تازه حرکت سیالا شروع شده، ولی هنوز کاری به نیرو نداریم. میخوایم فقط ببینیم که سیال چطور حرکت میکنه. خط جریان اصلا چیه؟ استریم لاین، پث لاین یا خط مسیر. اصلا از کجا بفهمیم سیال چه مسیری رو داره طی میکنه؟ حالا دو تا در واقع دیدگاه داریم
که دیدگاه اویلری هست، دیدگاه لاگرانژی هست. مثلا تو دیدگاه اویلری ما جریان رو با ثابت نگه داشتن حالا یک نقطه تو فضا بررسی میکنیم و تغییرات حالا خواصی مثل سرعت و فشار و اینا رو تو اون نقطه مطالعه میکنیم که رایج ترین روش توی مکانیک سیالات و CFD هستش. توی دیدگاه لاگرانژی ما ذره رو انگاری بهش دوربین وصل کردیم، بعد ذرات سیال رو دنبال میکنیم و حالا مسیر و تغییرات اونها رو بررسی میکنیم. حالا بیشتر تو رهگیری ذرات و جریان‌های چند فازی استفاده میشه و در نهایت هم با پدیده به نام ورتیسیته یا ورتکس یا گردابه که یه معیاری از چرخش موضعی ذرات سیال هستش. در نتیجه سینماتیک سیالات ابزارهای اصلی برای توصیف و به اصطلاح حالا تجسم اون حرکت سیال رو برای ما فراهم میکنن. قلب مکانیک سیالات، اینجا میرسیم به یکی از مهمترین بخش های کل درس و بهتره بگم که اصلا تا واقعا این فصل رو به خوبی یاد نگیریم، مثلا یعنی درک نکنیم، حالا اینکه صرفا مسئله حل کنیم از روش بپریم، نباید درک بکنیم، چرا که بعداً توی تحصیلات تکمیلی توی مسائل صنعتی اینا همه خیلی کاربرد دارن. میرسیم به تحلیل حجم کنترل. ایده خیلی ساده هستش، اصلا جای نگرانی از لحاظ اینکه حالا فرض بکنیم خیلی سخت و سنگینه نه، خیلی خیلی ساده است و یه ناحیه فرضی و دور حالا جریان میکشیم. تو این شکل هم حالا یه ناحیه فرضی، منظور همچین ناحیه تو سه بعد کشیده شده و بررسی میکنیم چی واردش میشه چی ازش خارج میشه. به همین سادگی تمامی این قوانین از جمله قوانین بقای جرم، مومنتوم، انرژی، همه از آنالیز و تحلیل حجم کنترلی به دست میان توی این قسمت و در نهایت هم حالا ما به بررسی معادله معروف برنولی میرسیم از طریق معادله انرژی و با همدیگه معادله معروف برنولی رو بررسی خواهیم کرد، فرضیاتش رو و چجوری از معادله انرژی به معادله برنولی میرسیم. با همین ابزارها میتونیم خیلی از مسائل، تاکید میکنم خیلی از مسائل واقعی مهندسی رو تحلیل کنیم. یعنی شما یه حجم کنترل رو بلد باشین، از لوله گرفته، نازل گرفته تا پمپ و توربین، با استفاده از همین آنالیز اصلا بررسی میشه. در نتیجه این فصل قلب تپنده مکانیک سیالات هستش. بخش بعدی هم میرسیم به ساده سازی مسائل پیچیده، آنالیز ابعادی و تشابه. حالا بعضی موقع انقدر مسائل انقدر پیچیدن که مثلا نوشتن معادله براشون کار سختیه. در نتیجه اینجاست که تحلیل ابعادی اصلا وارد میشه و با این روش مسئله رو ساده تر میکنیم. و نکته اصلی و نقطه اصلی این فصل رسیدن به کمیت های بدون بعده. حالا کلی ما کمیت عدد بدون بعد داریم، من واردش نمیشم، ولی خب ساده ترینش عدد رینولزه که حالا این عدد رینولز به ما کمک میکنه بفهمیم جریان آرامه یا آشفته. این ابزار توی آزمایش ها و مدل سازی خیلی به کار میاد. اصلا این فصل خیلی در واقع برای آزمایش های اکسپریمنتال به شدت نزدیکه و ما تئوری های مثلا پی باکینگ ها رو بررسی میکنیم و همچنین گفتم اعداد بدون بعد و اعداد بدون بعد، حالا تو این اعداد بدون بعد تو کجا کاربرد دارن، به چه درد میخورن، اینا رو همه رو بررسی خواهیم کرد و در نهایت هم جریان داخل لوله
جایی که خیلی از کاربردهای واقعی مکانیک سیالات اتفاق میفته در جریان داخل لوله. ما تو جریان داخل لوله حالا میریم به سراغ رژیم جریان. جریان توی لوله حالا از کجا به کجا ما جریان آرام داریم، گذرا، آشفته، رژیم جریان رو با همدیگه بررسی میکنیم، پروفیل سرعت رو بررسی میکنیم، اینکه در مقاطع مختلف لوله پروفیل سرعت ما یا نمایه سرعت ما چگونه خواهد شد. و این حالا در مورد افت هد و اینا هم بعدا بررسی میکنیم. این بخش در واقع جمع‌بندی همه چیزهایی که تا اینجا تو مکانیک سیالات یک یاد گرفتیم، تمامش رو میتونیم تو اینترنال فلو قشنگ درک بکنیم. این تمام در واقع سرفصلی بودش که ما واسه مکانیک سیالات یک در نظر گرفتیم دوستان عزیز، و امیدوارم که این مطالبی که تا اینجا گفتیم براتون مفید باشه. انشالله از هفته های بعدی طبق همین روند ویدیوها رو آپلود میکنیم و وارد اصل داستان میشیم. خب وقتتون بخیر باشه، شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار شما.